ضرر کردن بخشی از بازیه، اما موندن تو این بازی هنر یک معامله‌گره. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 25 جون 2025 هست، روز پنجشنبه و خدمتتون عرض کنم که ما طبق روال می‌خوایم لایف تریدمون رو به اشتراک بذاریم و ببینیم که امروز چجوری میتونیم که معامله بکنیم. امروز اخبار اقتصادی مهمی بود، اخبار PCE و GDP نهایی بود که منتشر شده. بریم ببینیم که چطور منتشر شده و بازار چه عکس العملی نسبت بهش داشته و ببینیم که ما چجوری میتونیم همراه بازار بشیم و کارمون رو امروز انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که بریم اول اخبار رو یه چک بکنیم. بله، میبینید که اخبار منتشر شده. اخبار PCE طبق پیشبینی ها پیش رفت و اگر بیشتر از پیشبینی میشد که خب به نفع دلار بود و داو جونز میتونست یک نزول شدید بکنه. شاخص ها کلا PCE بالا باشه، شاخص ها نزولی میشن و فاینال GDP هم خدمت شما عرض شد که به نفع دلار بوده که این میتونه خودش برای رشد داو جونز و شاخص ها مؤثر باشه. حضورتون عرض شود که ادعاهای بیکاری هم باز هم به نفع دلار بوده و کمتر شده که این هم به نفع هم دلار میتونه باشه هم شاخص ها و فعلا اخبار به نفعش بوده تقریبا. ولی خب این اخبارها بیشتر توی بلند مدت و توی لحظه فقط یک نوسان ایجاد میکنن دیگه. ما فقط در حدی که بدونیم این اخبار رو نگاه میکنیم. اصلش اون تحلیل خودمونه، اون نقاط مهم عرضه و تقاضای بازار هست و لحظه‌ای که مارکت میخواد باز بشه، ببینیم ریاکتش اون زمان چیه، چون ما یه تیکه کوچولوی مارکت رو بیشتر نمیگیریم دیگه، همون کافیه برامون و اخبارها فقط یک دید کلی به ما میدن. اینجا هم که گفته سپاه پاسداران به کشتی هایی که هماهنگ نکنن بخوان از تنگه هرمز عبور بکنن تهدیدشون کرده و گفته که خطرناکه این کار و باید همتون با من هماهنگ بشین، با ما باید هماهنگ بشین و میگه که این میتونه که کنترل سپاه به تنگ هرمز رو برجسته تر بکنن. خدمتون عرض شود که بریم سراغ چارت. خب دیروز بازار خیلی پرقدرت رفت بالا. حالا ما دیگه ندیدیم ادامه صعودش، ما تو همون صعودی که تیپی سیمون رو گرفتیم حضورتون عرض شود که دیگه اومدیم بیرون و دیگه کارمون رو تعطیل کردیم. ولی خب رسید به سقف تاریخی. چیزی که من دارم میبینم 52 287 40 این 52 207 توی این چارت ما به سقف تاریخی زده دیگه، یک نوشی به سقف تاریخی زده و خدمتتون عرض شود که فعلا در حال حاضر صعودی هستیم. اخبارم که تقریبا به سودش بوده. باید ببینیم که توی لحظه باز شدن بازار چطور حرکت میکنه. الان در حال حاضر نگاه بکنید توی روزانه سقف دوقلو تشکیل داده دیگه. بریم ببینیم آیا میخواد این سقف دوقلو رو یعنی ادامه بده یا سقف ها رو بزنه نقدینگیش رو، یا با همین سقف دوقلو میخواد بیاد پایین رو به تعادل برسونه تا بعداً مثلا بخواد حالا مسیرش رو مشخص بکنه. فعلا تو روزانه ما صعودی هستیم. برای امروز ما صعودی هستیم. کندل امروز هم صعودی هست، درسته تو دل کندل دیروز هست ولی صعودی هست دیگه، یه نزولی کرد و الان داره صعود میکنه. توی تایم 4 ساعته من لگ اصلی رو مشخص کردم. الان لگ اصلیمون اینجاست که خدمت شما عرض شد تا زیر 50% هم اومد و دوباره الان رفته بالای 50%. کندل‌های قدرتمندی داره میزنه 4 ساعته. این کندل‌های صعودی خوبی هست که میتونه ادامه دار بشه به سمت سقف دیگه. در حال حاضر نقدینگی کف برداشته شده، نقدینگی سقف مونده. البته اینجا داره نقدینگی میسازه دیگه، این کف نقدینگی داره، این کف نقدینگی داره، همینطور این سقف ها.
باید ببینیم که تو تایم باز شدن بازار چطور میخواد حرکت بکنه. در حال حاضر توی این رنج هستیم، توی این لگ هستیم که بالای 50%ش هستیم دیگه، تا ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. یه FVG هم اینجا ساخته. خب بریم تایم یک ساعته رو بررسی بکنیم. بازار حدوداً 17-18 دقیقه دیگه باز میشه. خب توی تایم یک ساعته من اینو درستش بکنم. خب توی تایم یک ساعته لگ اصلی که ما داریم حضورتون عرض شود این لگ هست که یه FVG هم اینجا بوده که به FVGش رسیده، ولی خب توی امروز ما سقف و کف روز رو داریم دیگه. الان در حال حاضر این سقف روزمون هست، اینجا یه گره‌ای هست که هنوز بهش نرسیده، میتونه به این گره عکس العمل نشون بده، یعنی حمله بکنه بعد بخواد بیاد پایین. باید ببینیم که چطور میخواد عمل بکنه. در حال حاضر توی این رنجی که هستیم نقدینگی‌های سقف برداشته شده، میتونه یه حمله بکنه بیاد نقدینگی‌های کف رو برداره. من کف روز رو هم مشخص میکنم که میتونه حمله بکنه به این زیر و اینجا هم یه گرهی داریم که میتونه مهم باشه. دیروز این اوردر بلاکی که من مشخص کرده بودم و میبینید چقدر قشنگ اومد بهش عکس العمل نشون داد و رفت بالا. این اوردر بلاک معتبری بود که دیروز قبل از بازار گفتم که به این اوردر بلاک میتونه ریاکت نشون بده و بره به سمت بالا. در صورت حرکتش رو انجام داد و برای امروز فعلا من احساس میکنم که بخواد بیاد این نقدینگی های این زیر رو برداره، چون بازار اصولا سقف و کف ها رو تمیز میکنه و میره دیگه. بریم تایم 15 دقیقه. بله این نقدینگی اینجا من احتمال میدم که نکنید با این شادوهایی که زده احتمال داره که بخواد بیاد حمله بکنه به کف، به این اوردر بلاک برسه. حالا نه قطعا بخواد بیاد کف روز رو ببینه، ولی این کف رو احتمال داره که بخواد بیاد ببینه نقدینگیش رو برداره و بعدش بخواد حالا ادامه مسیر اگر به سمت بالا بخواد بره ادامه مسیر رو داشته باشه. اینجا یه FVG هم ساخته که اگر پرقدرت باشه میتونه که اصلا مستقیم بشکونه سقف و بره بالا دیگه، میتونه اصلا احترام نخود بذاره. و الان کندل 15 دقیقه 5 ثانیه دیگه بسته میشه و کندل سعودی قوی هم بست. احتمال داره بخواد بیاد به این FVG ریاکت نشون بده و بره بالا، چون همپوشانی هم داره با مووینگ اوریج. میتونه خدمت شما عرض شود که پرتابش کنه به سمت بالا. خب بریم نقاط رو مشخص کردیم دیگه، کف روز، سقف روز و این کف مهمی که میتونه قیمت رو، یعنی نقدینگی های زیرش که جمع بشه میتونه قیمت رو به سمت بالا پرتاب بکنه. یه اوردر بلاک خیلی قدرتمندم اینجا داره. بریم ببینیم تایم 5 دقیقه همپوشانی داره باهاش. خب من حضورتون عرض شود که بله این سقف روز ما اینه، چون یه مقدار بالاتره. سقف روز رو مشخص میکنم. خب ببینید این لگ برای من مهم بود که اومد پایین. این لگ کوچیک رو برای من درست کرد که برای من این مهمه، میتونه تاثیرگذار باشه که همپوشانی داره با FVG تایم 15 دقیقه. من اینو مشخصش میکنم که تقریبا 50% همین لگ هم میشه. نکنید شما همینو یه لگ در نظر بگیرید، تقریبا 50%ش میشه که اینجا نقطه مهمی هستش. میتونه که حمله بکنه حالا تا اینجاها بیاد بعد بره بالا. ما باید ببینیم که چه نشونه هایی به ما میده دیگه برای صعود. حالا ممکن هم هست اصلا قبل از اینکه بخواد بازار باز بشه اینجاها رو به هانت بکنه و اصلا تغییر بده دیگه، ولی فعلا در حال حاضر این نقاط مهمن. اینجا نقدینگی هست که من اینو مشخص کنم، این کف، چون نزدیک همن این کف برای من معتبرتره. خب اینجا معتبره. این اگر بیاد این کف رو فیل بکنه من اینو کلا پاکش میکنم دیگه، میشه سقف و کف من میشه این دوتا سقف و کف مهمی که دارم. ولی تا قبل از بازار اینو من دارمش دیگه. معاملات دیروز هم دیدید به چه شکل پیش رفت. معامله اولمون رو ما
نسبت به این FVG ها نزولی گرفتیم که اومد استاپ ما رو زد. معامله دوممون که اصلا یه معامله اضافه کاری بود، چون FVG رو مشخص کرده بودم، FVG رو سطح در نظر گرفتم، یه سطح مهم که اشتباه بود دیگه، مثلا موقع خوبی وارد نشدم و اومد استاپمو زد. ولی تو معامله سوم خیلی هوشمندانه رسید به این نقطه‌ای که من مد نظرم بود، اوردر بلاک و FVG ریزی که اینجا بود رفت بالا دیگه. من همین بالا وارد معامله خرید شدم که TP 3 رو خیلی قشنگ گرفتیم و یک ریوارد مثبت دیروز تونستیم بگیریم. حالا ببینیم که امروز چطور میتونیم با بازار همراهی بکنیم. تایم آسیا به نزولی کرد، تایم اروپا اومد سقف روز رو ساخت و اصلاح کرد. تو تایم نیویورک دوباره به سقف رسید و یه سقف جدید با خیلی یه نوک زدن یه سقف جدید درست کرد و خدمتتون عرض کنم که فعلا داره اینجا رنج میزنه دیگه تا ببینیم که با باز شدن بازار ریاکتش چی میتونه باشه. میتونه پرقدرت بره بالا، میتونه که بازی بکنه، باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. یه ذره باید با طمأنینه همراه بشیم باش. اینجا یک اوردر بلاک به شدت قدرتمند هست که همپوشانی داره با اون گرهی تو تایم 1 ساعته. اینجا نمیدونم اگر بره بالا من وارد بشم، اگر پرقدرت بره بالا من وارد میشم، چون احتمال داره که پرقدرت هم بیاد بالا یه آن بیاد پایین و این پرتابش کنه به سمت پایین. خدمتتون عرض شود که باید دید دیگه، باید دید که چیکار میکنه، چون نقدینگی ساخته، میتونه نقدینگی رو هانت بکنه بیاد پایین. یک نکته مثبتی که هست این نقدینگی هایی که ساخته سقف آخر بلندتر از سقف قبله. اصولا بازار ببینید اینجا یک کفی ساخته که کف بعدیش نتونسته نقدینگیشو بگیره، این میشه نقدینگی خیلی معتبر. ولی وقتی مثلا قبلش یه دونه مثلا سقف یا کف ساخته باشه بعد سقف آخر تونسته باشه که نقدینگیش رو برداره، اون دیگه برداشته حساب میشه دیگه، میدونی دیگه، مثلا اونجوری نیست که بخواد بیاد دوباره برداره و بریزه. یه همچین حالتی هست. ببینید مثلا اینجا رو اومد نقدینگی رو برداشت و دیگه رفت بالا. اینجا هم همینه، اینجا هم اگر بخواد حمله کنه به سقف به سمت بالا به خاطر نقدینگی فکر نمی کنم بیاد پایین، مگه اینکه این اوردر بلاکه بخواد هولش بده به سمت پایین تا یه حدودی، ولی میره ادامه میده، یا اینکه از همینجا میاد پایین دیگه، چون نقدینگی رو برداشته میاد پایین. باید ببینیم تایم بازار چجوری عکس العمل نشون میده. فعلا که شادوهایی به سمت بالا میتونه حمله بکنه اینجا، این نقدینگی رو بالانس بکنه حداقل، بعد بره بالا. چند تا سناریو داره دیگه، باید ببینیم که موقع باز شدن بازار میخواد چجوری عمل بکنه. حدوداً 9 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم، صحبتامون رو کردیم و به خاطر اینکه ویدیو طولانی نشه من فعلا استاپ میکنم ویدیو رو. با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. درود مجدد خدمت دوستان عزیز. قیمت فعلا شروع کرده به حمله به سمت بالا. 25 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من این نقطه رو مشخص کرده بودم، همون اوردر بلاکه بود. ببینیم چطور میخواد حرکت بکنه. خیلی پرقدرته. ببینیم آیا میخواد بره بالا یا میخواد بیاد پایین. ببینیم چه ریاکتی داره. 5 ثانیه. من وارد یک معامله خرید شدم. 1 دقیقه‌ام رو هم باید در نظر بگیرم چون خیلی قدرتش بالا بود. من دیگه سریع وارد شدم. به تیپی 1 ما رسید. خیلی سریع اومد داره نوسان میکنه دیگه. ولی تیپی 1.5 ما رو رد کرد. من ریس فری میکنم. تایممون رو 32. خب فعلا نرسیده. به تیپی 2 ما رسید. یک لحظه. بله چقدر سریع. من روی تیپی
2 میخوام ریسک فری بکنم. کاش میبستمش. بعد میبستمش. بله باید میبستم معاملم رو، ولی یه مقدار طمع کردم و حالا احتمال داره ریسک فری منو بزنه. این نشانه طمع بود. این یه دونه طمع بود واقعا. معامله سودده رو من به معامله یعنی ریسک فری و اینا تبدیلش کردم. این طمع بود چون رسید من باید میبستم معاملم رو. خب بزنیم ببینیم این کندل چطور بسته میشه. این معامله رو من از دست دادم. اینجا دیگه خطرناکه، دیگه نوسان داره، معلوم نمیکنه. من این سقف رو هم مشخص بکنم. سقف روزم الان شد این. چون این بالانس تشکیل داده میتونه که بخواد بیاد پایین این بالانسش رو پر بکنه، میتونه هم با قدرت بره بالا. من معامله اول رو دست کردم، یه ذره از دستش دادم متاسفانه، وگرنه همون اول گرفته بودیم و الان کارمون تموم شده بود. اب نداره، حالا دیگه بالاخره پیش میاد. توی این لحظه ها که یه لحظه آدم طمع میکنه، سودش رو از دست میده، اون ذهن یهو قاطی میکنه دیگه. یهو میگه دیدی از دست دادی، برو تو، برو فلان، برو انجام بده. اون لحظه آدم از روی انتقام بخواد بره جلو، یهو میبینی همون لحظه. چون من برام تجربه بوده و این اتفاق برام افتاده. من برای یه حساب پراپ این اتفاق برام افتاد که آخرین لحظه‌ای که داشتم مرحله اولش رو پاس می‌کردم، همین اتفاق واسم افتاد و یه $10 مونده بود که مرحله اولش رو پاس بکنم. به خاطر این اتفاق کل حساب رو از دست دادم، به خاطر اینکه اون لحظه به خاطر $10 اصلا ذهنیتم به هم ریخت که اون لحظه من سودم رو انجام داده بودم، داشتم حساب پاس می‌کردم، چرا از دستش دادم؟ رفتم انتقامی هی حساب رو، یعنی هی به هیچ ضرر زدم. آخر اون ضرر بزرگ شد و متاسفانه حساب از دستم خارج شد. خب ببینیم که این کندل رو چطوری میاد. اینجا یه FVG داره، دقیقا همین نقطه‌ای که ما به FVG نرسیده. میتونه از همینجا مستقیم بره بالا، ولی خب چون نتونسته این کندل قبلش رو سقفش بزنه، یه ذره خطرناکه دیگه. احتمال داره که بخواد بیاد این بالانس انجام بده. من اینا رو برش میدارم. البته این نقطه خوبیه، این باشه، این رو بر میدارم. این چون دقیقا همون نقطه اوردر FVG هست. الان به FVG بالایی رسید، میتونه از همینجا بره بالا. من اینجا یه ریسک میکنم چون به FVG رسید. و اگر که ادامه بخواد بده بره بالا، میتونه که نقطه خوبی ورود کرده باشیم. زورش زیاده. حالا بعد ببینیم، چون سقف تاریخیه، اگه بخواد بزنتش زور باید جمع کنه. اوه احتمال داره بخواد بیاد این بالانس رو پر بکنه. باید دید دیگه. خب مثل اینکه میخواد بیاد نزولی ببنده. اوه بله. خب
بله احتمالا ما استاپ بخوریم اولین معاملمون رو، یعنی آره دیگه اولین معامله میشه دیگه، اون که ریس فری شد. بله خب معامله اول استاپ خورد. نزولی بست. من وارد یک معامله فروش شدم. حالا تایممون رو در نظر میگیریم، رسید به این افیجیه، ولی چون بزرگیه فکر میکنم که بخواد بیاد پایین تر. این اوردر بلاک مهمه که تیپی 2 ما دقیقا همونجاست. خب من گذاشتم، هنوز به تیپی 1 ما نرسیده، چون ریسکیه من ریسکیری میکنم، چون بازار سعودی هست. چون بازار سعودی هر لحظه ممکنه از اینجا بیاد بالا. من ریس فیریم رو انجام دادم تا ببینیم که میاد پایین تر. خودمون رو وارد چالش کردیم دیگه. معامله اول یه ذره طمع کردم و خدمتتون عرض شود که اصلا خودم وارد چالش کردم، یه ضرر به خودم زدم و حضورتون عرض شود که ببینیم که تهش چی میشه. ما با ضرر تمام میکنیم یا با سود؟ میبینید چون بازار سعودیه من ریس فری کردم که یه موقع بر نگرده سری بالا، چون احتمالش خیلی بالاه. مگه اینکه بخواد بیاد اینجا رو پر بکنه دیگه، که میبینید چقدر سری میاد بالا. خب ریس فری منو زد. من از همینجا بذارین من ببینم این کندل چجوری میخواد بستشه. این دوباره اومد پایین. خیلی سرتقه بازار، خیلی سرتقه. اومد ریس فری منو زد، دوباره رفت پایین. میبینید من ریسک کردم، یک ریسک میکنم، امیدوارم که ریسکم جواب بده. اگه این کندل بزن اینجا یه افیجی البته داره، ببینیم این معامله چطور پیش میره. امیدوارم این افیجی اذیتمون نکنه. بله هولش داد به سمت پایین، امیدوارم ضرر نزنه به ما. من این معامله رو میبندمش بخاطر اینکه ریسکیه. این معامله رو بستمش فعلا، این معامله رو بستم تا ببینیم این افیجی چطور عکس العمل نشون میده. فعلا تا الان ما معاملاتمون یه دونه ضرر، 2 تا 3 تا ریسک فری. من معامله فروش رو میزنم. اوه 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 بله استاپ ما رو زد. چه استاپ بعدی هم به ما زد. 2 تا ضرر فعلا به ما زده. طمع میبینید چیکار میکنه با آدم. من وارد یک معامله فروش شدم دیگه، آخرین معامله من هست دیگه، هرچه باد و باد طبق پلنمون. نوسان میتونه اینجا واقعا تاثیرگذار باشه. این اوردر بلاک خیلی مهمه، چون این اوردر بلاک خیلی مهمه نمی کنم پایبندم پلنم، خواستم ریس فری کنم
ولی میکنم به خاطر اینکه خیلی اوردر بلاک معتبریه. باعث شکست این سقف ها شده، پرقدرت. بله عجب روزی شد امروز. چه روزی شد. صبر میکنیم دیگه. بازار به صبورها جایزه میده. گفتم این اوردر بلاک معتبره. کنم صدامون رو شنید. فشار فروش هم خیلی بالاه ها. چه معامله اول ما گرفته بودیم تمام شده بود. چرا من اون کارو کردم تا اومدم بجنبم؟ یه ذره سرعتش هم بالا بود ولی تمام کردم دیگه. بعد اون تیپیم رو میذاشتم روی تیپی 2 چون یه دقیقه هم نگذشته بود. من یه ذره استرس داشتم. خب اومد پایین. حالا ببینیم این کندل چجوری بسته میشه. این کندل مهمی هست. گرمم شد، من حرارتم رفت بالا. عجب ویدیویی شد و عجب روزی شد امروز. فعلا 2 تا ضرر. بله 1 دقیقه دیگه کندل 1 ساعت هم بسته میشه. 15 دقیقه هم بسته میشه. همینطور این 5 دقیقه هم ببینیم که چطوری بسته میشه. من وارد یک معامله خرید شدم و میخوام این زیر بذارم یه جای تنفسم بهش بدم. پر سرعت داره میره بالا. میتونه همونجوری پر سرعت هم بیاد پایین. این اوردر بلاک گفتم معتبره چون باعث شکست چند تا سقف شد. نکنه یه سقف اینجا، این 2 تا سقفا، این سقف اینجا. ولی نوسان بازار باید ببینیم چجوری حرکت میکنه دیگه. این دیگه آخرین معامله من هست. ببینیم که چه اتفاقی براش میفته. ببینیم کندل 15 دقیقه بغلیش رو میزنه سقفش رو. بله زد. خب خدا رو شکر. نوید حمله به سقف قدرتمند رو داره میده. بله تیپی 1.5 ما رو رد کرد. بسیار پرقدرت. من دوباره ریسفیری کردم. امیدوارم نیاد دوباره ریسفیری منو بزن. این دفعه دیگه ریسفیری رو بیاد بزنه میشه 6مین 5مین معامله ریسفیری شده. به شدت پرقدرته. ماشاءالله بهش. ماشاءالله. تیپی 2 ما رو که دید. من ریسفیری بله تیپی 2 ما رو دید و خدا رو شکر ما سر به سر یه ذره از سر به سر بالاتر به خاطر طمع خودم بود. میتونست الان باز بالاترم بره ولی به خاطر طمع خودم بود. این امروز خیلی درس داشت واقعا. خیلی زیاد درس داشت. این ویدیوی خیلی خوبیه. من خودم باید بشینم چند بار ببینم که این اشتباه رو کردم و خودم رو عقب انداختم. ولی خب خدا رو شکر تونستم برگردم دیگه. همین که تونستم برگردم این خودش یه ذره حضورتون عرض شود که نشون از این داره که من مسیرم رو درست رفتم. باگ دارم هنوز ولی میتونم خودم رو یه جوری درست کنم که ادامه دار بخوام حرکت بکنم. این هم از معاملات امروز ما. تا ببینیم که برای فردا چه اتفاقی پیش میاد و چطور میتونیم معاملات آخر هفتمون رو تموم کنیم. اگر امروز من تیپی 2 رو میگرفتم دیگه هفتم رو جمع میکردم دیگه. ولی خب هنوز به اون حد حساب معاملات هفتگیم نرسیدم. حالا تا ببینیم فردا چه پیش میاد.
عجب روزی بود، ویدیوی بسیار خوبی شد، رسید به تیپی 4. چقدر پرقدرت سقف تاریخی زد. من دیگه طمع نکردم، چون یه بار طمع کردم دیگه نخواستم طمع بکنم، وگرنه اگه این معامله اولا بود شاید نگه می‌داشتم، تو تیپی 2 ریسفیری می‌کردم. البته تیپی 2 ریسفیری هم می‌کردم چون نقطه‌ای بودش که خیلی نوسان داشت میزد. در صورت خیلی روز پر تنشی بود، ولی خیلی توش نکته داشت، به شدت توش نکته داشت. ویدیوی بسیار خوبی هست، من خودم باید بشینم چند بار ببینم این ویدیو رو و میتونه که خیلی آموزنده باشه که معامله اول رو تیپی 2 نبستیم، طمع کردیم، اومدیم وارد چالش شدیم، چند تا معامله کردیم. من چون 3 تا ضرر میتونم در روز بکنم دیگه، 2 تا ضرر کردم، اما خوشبختانه تونستم که 2 تا ضررمو برگردونم دیگه. امروز یه سر به سر شدم دیگه. معامله گری یعنی همین دیگه، شما اشتباه کنی بتونی جبران کنی. اینکه بتونی جبران کنی یعنی موفقیت. خیلی ممنون که همراه هم بودید، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و آخرین لایو ترید هفته شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.